سگا رو دوست دارم، محافظم. میدونی که زندگی مبارزه است. شغالا رو با شعله آتیش دور کن، آرزوهات با تناب دار آویزون شد. باد آورده ها رو باد میبرشون. زنت میگه بهم گفتی کاخ میخرم، کو فضولات مرجار میزنن زود. دلتو نرم نکن، گاوا شاخ میزنن توش. سرما رو مهار کن، اگه سر رات اسب قرار گرفت روش سوار شو. بذار یاد بگیرن چطوری باید رام کرد. آشغالا با تکون جارو تو خاک اندازن. مثل خود نویسا جوهر پس نده، سعی کن سرافراز باشی تو هر محکمه. چون شیار قلب میکنه مرد و زشت. تو دل مرده های زیادی بود سنگ و چشم، اما ما همونجوری دفنشون کردیم. با سوی که دنبال یه چمدون گنجی به دست ما میشی. یه فرد دوراندیش بی خیال پارگی تو جعبه سوزنی. رو مغزیم شهرنشینای شرقیم و میجنگیم با سر به زیرای وحشی. اون دنیا میریم به دیدار تختی، چرا فقط دنبال کلیدای زردیم؟ واسه طی کردن هفتخانه رستم من جلو رفتم و همه ببرا رو کشتم. خدا تو بیابون گفت نباید دریا رو گم کرد. یه قصر جوهر هم اندازه جرم هم اندازه صلح است. پس فرنده های خورسن چرا نگن غار پشت برجم. مقصر نیستن صبح گشنن، اما یا کریما لب پنجره من میشینم. چون من از این تو دنیای بیرون و سبز میبینم. تو قصدم با سربازام رفیقم، سوار یه اسب سفیدم اما دنبال ستیز نه. همه چیز سر جاشه با ایده های جدید مثل ونیز. نسیم ما تو ایتالیا هم وزید. تاج ملکه انگلیس هم میخوام تا قیمت چاقال بادوم شه 600 ریال. میبینی دیدنی همون غذا دیدنی. کاش یه بارم جای ما تو سرما میجنگیدی، میفهمیدی مرد.